توی مسئله دو تا میله هست که توسط دو تا چرخ دنده به هم متصل شدن. میگه اگر تنش مجاز برای هر میله 7000 PSI باشه، با دونستن این که قطر هر میله، قطر میله BC 1.6 و قطر میله EF 1.25 اینچ هست، ماکسیموم گشت آوری که میشه به میله C وارد کرد رو به دست بیاد. خب ما میتونیم برای هر میله بیایم از رابطه تاو مساوی با TC جئوم مقدار گشت آور مجازش رو محاسبه کنیم. برای قسمت BC من می نویسم تاو BC که مقدارش رو داریم 7000 PSI مقدار مجازش برابر با گشت آور BC ضرب در C یا شعاع میله BC رو داریم 1.6 اینچ قطرش، پس ضرب در 8 تقسیم بر J 1/2 دور میاد تو صورت P ضرب در شعاع که هست 8 به توان 4. خب از این رابطه میتونیم T BC رو محاسبه کنیم. مقدارش رو محاسبه کنم میشود 7000 ضرب در 3.14 ضرب در 8 به توان 4 تقسیم بر 8 و تقسیم بر 2. مقدارش میشه 5626 مقدار گشتاور در گشتاوری که میتونه میله BC رو وارد ناحیه پلاستیک کنه یا از تنش مجازش ببره بالاتر تنشش رو. خب این مال گشتاور نقطه C. پس بهتره به جای BC بنویسم TC که شد مقدارش 5627 تقریبا 88 هم ممیز داره. خب برای قسمت EF میتونم بنویسم که تاو EF که مقدارش هست دوباره همون 7000 برابر با گشتاور TF ضرب داره شعاعش رو داریم، قطرش رو داریم 1.25، پس میذارم 1.25 دوم که شعاع بشه ضرب در 2 میخواد، به خاطر اینکه مخرج میخوام 1/32 بذارم، بر حسب قطر دارم مینویسم 1/32 PD4. دقت کنید من توی قسمت BC شعاع گذاشتم و توی قسمت EF دارم قطر میذارم، برای همین اینجا 32 ضریب گرفت ولی اینجا 2. خب از این رابطه میتونم TF رو پیدا کنم. TF مقدارش میشود 7000 ضرب در 2 ضرب در 3.14 ضرب در 1.25 به توان این هم 4 اینجا اشتباه نوشتیم 4 به توان 4 تقسیم بر 1.25 تقسیم بر 32. مقدارش میشه 2683 میشه مقدار مورد نظر برای گشتاور TF. حالا اگر این دوتا میله در حال تعادل استاتیک باشه، اون وقت لازمه که بین TF و TC یه ارتباطی هم برقرار باشه. قاعدتا گشتاوری که توی نقطه TF هست با نسبت شعاعهای چرخدنده هاش لازمه که رابطه داشته باشه. یعنی من میتونم بنویسم که TC برابر با 4 تقسیم بر 2.5 نسبت قطرهاشون ضرب در TF. یعنی لازمه که این ارتباط هم بین TC و TF برقرار باشه. خب اگر از این رابطه من بیام TC رو حساب کنم، TC میشه 4 تقسیم بر 2.5 ضرب در TF رو داشتم 2683. خب اگر که این مقدار رو حساب کنم ضرب در 4 تقسیم به 2.5 میشه 4472 پوند اینچ گشتاور. خب الان من 3 تا گشتاور پیدا کردم. یک گشتاور مربوط به TC بود که از روی تحملش پیدا کردیم، یک گشتاور مربوط به TF بود که از روی تحملش پیدا کردیم
این TSC از روی تحملش پیدا شد، یک گشتاور TF که از روی تحملش پیدا شد، یک گشتاور دیگه پیدا کردیم که ارتباطی به تحمل نداره، اگر تعادل استاتیک این مجموعه برقرار باشه به دست میاد. خب صورت سوال گفته که TSC رو به دست بیارید. به نظر میاد که این جواب مسئله باشه، ولی قاعدتاً اگر ما TSC رو انتخاب کنیم TF از مقدارش میزنه بالا، یعنی وقتی که TF میتونه به حد اکثر مقدار خودش که 2683 هست برسه، در همین لحظه TSC بیشتر از این نمیتونه باشه. پس TSC به محدوده ماکسیموم خودش نمیرسه و ماکسیموم مقداری که TSC میتونه اصلا بهش وارد بشود برای اینکه مشکلی برای این مجموعه پیش نیاد 4472 پوند اینچ هست.